به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 6، بخش 2. به همین دلیل است که روی هوش مالی خودم سرمایه گذاری می کنم تا با ارزشترین دارایی خودم را تقویت کنم. من می خواهم جزء افرادی باشم که با شهامت قدم به جلو می گذارند و نمی خواهم جزء آنهایی باشم که عقب می مانند. برایتان یک مثال ساده از پول درآوردن میزنم. در اوایل دهه 90 وضع اقتصادی در شهر فونیکس خیلی خراب بود. یک بار که داشتم برنامه صبح بخیر آمریکا را تماشا می کردم، یک برنامه ریز مالی روی صفحه ظاهر شد و شروع کرد به انجام پیشبینی های ناامید کننده. در حالی که توصیه به پسنداز پول می کرد، وی می گفت ماهیانه $100 کنار بگذارید تا در عرض 40 سال مولتی میلیونر شوید. خب ماهیانه پول کنار گذاشتن ایده مناسبی به نظر می رسد. این هم یک راه حل است که بیشتر افراد آن را در پیش می گیرند. اما ایرادی که دارد آن است که فرد را از آنچه واقعا دارد اتفاق می افتد بیخبر نگه می دارد. افراد فرصتهای بزرگی را از دست می دهند که می توانست به رشد چشمگیر پولشان منتهی شود و آنها از دنیا عقب می مانند. همانطور که گفتم در اوایل دهه 90 وضع اقتصادی بسیار بد بود. این شرایط برای سرمایه گذارها ایدئال ترین موقع بازار است. آن موقع مقدار قابل توجهی از پولم را در بازار سهام و خانه‌های آپارتمانی سرمایه گذاری کردم. به اندازه کافی پول در اختیار نداشتم. از آنجا که همه دارایی‌هایشان را داشتن رد می‌کردند، من داشتم می‌خریدم. من پولم را پس‌انداز نمی‌کردم، بلکه آن را سرمایه گذاری می‌کردم. من و همسرم بیش از $1,000,000 از سرمایه نقدیمان را در بازاری به کار انداخته بودیم که داشت به سرعت پیشرفت می‌کرد. آن موقع بهترین موقعیت سرمایه گذاری بود. وضعیت اقتصادی وحشتناک بود و من کسی نبودم که بخواهم از این همه معاملات کوچک چشم پوشی کنم. خانه هایی که موقعی $100,000 می ارزیدند حالا $75,000 ارزش داشتند. به جای اینکه در بنگاه های معاملات املاک منطقه دست به خرید بزنم، به دفتر وکلای پرونده های ورشکستگی می رفتم یا در راهروهای دادگاه ها دنبال مورد معامله می گشتم. در چنین مکان هایی گاهی وقتها می شد خانه هایی که به قیمت $75,000 می ارزید را به قیمت $20,000 یا کمتر خرید. در ازای $2,000 که از دوستم به مدت 90 روز و با $200 بهره گرفته بودم، به وکیل مزبور یک قطعه چک می دادم که بانک با مسئولیت خودش آن را صادر کرده بود. طی مدتی که تقاضایم داشت مراحل قانونی را طی می‌کرد، در روزنامه آگهی به این مضمون می‌دادم که خانه‌های $75,000 به قیمت $60,000 و بدون اخذ پیش پرداخت به فروش می‌رسد. تلفن مدام زنگ می‌خورد. خریداران آینده را زیر نظر می‌گرفتم و وقتی خانه مزبور قانوناً در تملک من قرار می‌گرفت، از همه آنها دعوت می‌کردم تا ملک را مشاهده کنم. این گونه از موقعیت بهترین استفاده را می کردم و در عرض چند دقیقه خانه به فروش می رفت. از خریداران $2,500 به عنوان هزینه مراحل قانونی کار دریافت می کردم که با رضایت خاطر پرداخت می کردم و از آنجا به بعد شرکت امانی و شرکت مالک خانه ادامه کار را به عهده می گرفتند. من $2,000 دوستم و 200 بهره‌اش را به وی باز می‌گرداندم و در نتیجه این معامله هم دوستم هم خریدار خانه و هم من راضی بودم. من خانه هایی را که برای خودم $20,000 آب خورده بود به قیمت $60,000 می فروختم. $40,000 باقی مانده را در قالب سفته‌ای که از خریدار گرفته بودم در اختیار داشتم و این پول از ستون داراییم به وجود آمده بود. کل این مراحل 5 ساعت طول می کشید.
پس حالا که شم سواد مالی و توانایی خواندن اعداد و ارقام را دارید، با رسم شکل به شما نشان می دهم که در این مثال پول چطور ساخته شده است. درآمد، هزینه و مالیات. بدهی که $20,000، دارایی $40,000 دریافتی به صورت سفته دارای 10% سود، در مجموع $190,000. در ستون دارایی ها $40,000 ایجاد شده است. آن پول بدون پرداخت مالیات به دست آمده است. با یک سود 10% می تواند سالی $4,000 گردش سرمایه داشته باشد. طی دوران رکود بازار من و همسرم توانستیم 6 تا از چنین معاملاتی را که در وقت آزادمان انجام بدهیم، در حالی که قسمت اعظم پولمان روی دارایی‌های بزرگتر و بازار سهام سرمایه گذاری شده بود، توانستیم از طریق این 6 معامله و خرید و فروششان $190,000 به دارایی‌هایمان با احتساب سفته‌های 10% اضافه کنیم. همه اینها تقریباً درآمدی $19,000 در سال نصیب ما کرد که قسمت اعظم آن در راه فعالیت‌ها شرکت خصوصی مان خرج شد. بیشتر این درآمد $19,000 در سال برای خرید ماشین، هزینه بنزین، مسافرت‌ها، بیمه، قراردادهای ملاقات، شامی که با مشتریان شرکت داریم و چیزهای دیگر صرف می‌شد. درست قبل از اینکه دولت فرصت پیدا کند که روی درآمد ما مالیات وضع کند، ما همه آنها در راه هزینه‌های قانونی صرف کردیم. پس‌اندازها: چقدر طول می‌کشد تا $40,000 پس‌انداز کنید و پس از پرداخت 50% مالیات دولت سرمایه‌تان چقدر می‌ارزد؟ این مثالی ساده بود که متوجه بشوید با استفاده از هوش مالی پول چطور ساخته می‌شود و می‌توان آن را نگه داشت. از خودتان بپرسید چقدر طول می کشد تا $190,000 پس انداز کنید. آیا بانک حاضر است به ازای پولتان 10% سود به شما بدهد؟ خوبی سفته این است که به اندازه 30 سال ارزش دارد. امیدوارم هرگز بانک $190,000 را یک جا به من ندهد. اگر اینطور باشد مجبورم که مالیات درآمدم را بپردازم، به علاوه $19,000 که طی 30 سال بابت سفته ها پرداخت می شود. کمی بیشتر از $500,000 درآمد است. برخی از افراد از من میپرسند که اگر خریداری پول خرید را پرداخت نکند چه می شود؟ خب این اتفاق رخ می دهد و خبر خوبی است. بازار املاک فونیکس بین 1994 تا 1997 از داغ‌ترین بازارهای املاک در ایالات متحده بوده است و طی این مدت خانه‌هایی که $60,000 می‌ارزیدند از صاحبانشان گرفته می‌شدند و به قیمت $75,000 مجدداً به فروش می‌رسیدند و $2,500 دیگر به بهانه انجام مراحل قانونی از خریدار گرفته می‌شد. برای خریدار جدید این معاملات نقطه شروع بود و وی می توانست مدام از این معاملات انجام دهد. پس اگر شما سریع حساب کنید متوجه می شوید که بار اولی که من خانه را فروختم توانستم $200 قرضم را پس بدهم. اگر ابعاد فنی را در نظر بگیرم من در معامله پولی به جریان نینداختم، اما بازگشت سرمایه‌ای که داشتم نامحدود بوده است. این مثال نمونه‌ای بوده است که از هیچ توانستم پول فراوانی به دست بیاورم. در معامله دوم که خانه را مجدداً به فرد دیگری فروختم $2,000 در جیبم رفته است و وام را به مدت 30 سال تجدید کردم. اگر قرار بود برای پول به دست آوردن پول خرج کنم، بازگشت سرمایه‌ام در چه وضعیتی قرار داشت نمیدانم، اما حتم دارم از ایده پسنداز ماهیانه $100 بیشتر میشد، زیرا پسندازم در واقع با مبلغ $150 شروع میشد که پس از 40 سال 5% سود روی آن کرده بودم و دوباره مشمول 5% مالیات قرار می گرفت.
انتخاب این روش هوشمندانه نیست، گرچه ممکن است راه مطمئنی به نظر بیاید. امروز در سال 1997 که دارم این کتاب را می نویسم، شرایط بازار دقیقاً برعکس 56 سال پیش است. بازار املاک فونیکس مایه رشک سایر ایالت‌های آمریکاست. خانه هایی که زمانی $60,000 فروخته شده بودند الان بیش از $110,000 ارزش دارند. هنوز هم فرصت‌های خرید استثنایی در این ایالت وجود دارد، اما اگر بخواهم دنبال معامله آنها بروم، بایستی وقتم که سرمایه با ارزشم است را فنا کنم. معاملات اینگونه دیگر به ندرت پیدا می شوند، اما امروزه هزاران خریدار دنبال چنین معاملاتی هستند و از آنهایی که مانده‌اند تعداد کمی ارزش مالی دارند. بازار دیگر تغییر کرده است. حالا وقت این است که دنبال فرصت‌های دیگری بگردیم تا به سرمایه نقدیمان در ستون دارایی‌ها اضافه کنیم. نمی‌توان فلان کار را انجام دهیم. فلان کار خلاف قانون است. دروغ میگویی. به جای اینکه از من بپرسند چطور باید فلان کار را کرد، بیشتر این نظرات را میشنوم. انجام محاسبات ریاضی کار ساده است. لازم نیست جبر بدانید یا دیفرانسیل و انتگرال. من دیگر زیاد راجع به این موضوع نمی نویسم، چون شرکت امانی کار معامله و دریافت و پرداخت‌ها را سامان می‌دهد. من مجبور نیستم سفال سقف را تعمیر کنم یا چاه گرفته دستشویی را باز کنم، چون این کارها را مالکان خانه انجام می‌دهند. بالاخره خانه مال آنهاست. بعضی وقتها پیش می‌آید که کسی بهانه خانه را پرداخت نمی‌کند. اگر این اتفاق رخ بدهد محشر است، چون جزء معوقه هایش حساب می شود. حال یا او این پول را پرداخت می کند یا باید اسباب کشی کند و ملک مجدداً به فروش می رسد و این مسائل را سیستم قضایی حل می کند. شاید اوضاع در جایی که شما ساکن هستید فرق کند، شاید شرایط بازار متفاوت باشد، اما مثالی که من زدم نشان می دهد که چگونه یک روند مالی ساده می تواند با خطرپذیری اندک و صرف پولی کم صدها هزار دلار برایتان به ارمغان بیاورد. مثالی که زدم نمونه ای بود که در آن پول داخل معامله صرفاً یک توافق بین دو طرف بوده است. هر کسی که تحصیلات دوران دبیرستانش را کامل کرده باشد می تواند این کار را انجام دهد. با این حال بسیاری از افراد این کار را نمی کنند. بسیاری از افراد به توصیه رایج سخت کار کنید و پول پس انداز کنید گوش می دهند. این در حالی است که من در مقابل 30 ساعت کار که انجام دادم حدوداً $190,000 در ستون دارایی هایم خلق شد و هیچ مالیاتی هم پرداخت نکردم. حالا کدام کار به نظرتان سخت تر است؟ 1. به سختی کار کنید، 50% درآمدتان را مالیات بدهید و آنچه باقی میماند را پسنداز کنید. آن وقت از مجموع پسندازتان 5% سود به دست بیاورید که آن هم مشمول مالیات قرار میگیرد. 2. یا فرصتی را به افزایش هوش مالیتان اختصاص دهید و کنترل ستون دارایی ها و فکرتان را در دست بگیرید. آن را هم در نظر بگیرید که در صورت انتخاب راه اول چقدر زمان میبرد تا $190,000 پس انداز کنید. آن هم با توجه به اینکه وقت یکی از با ارزشترین دارایی هایتان است. شاید اکنون متوجه شده باشید چرا وقتی میشنوم والدین میگویند پیشرفت تحصیلی فرزندم در مدرسه خوب است و آموزش های مناسبی دریافت میکند سرم را در سکوت تکان میدهم. شاید فرزندتان وضع درسی خوبی داشته باشد، اما آیا این کافی است؟ می‌دانم که استراتژی سرمایه گذاری که برایتان توضیح دادم یکی از انواع کوچک است. فقط می‌خواستم بدانید که چطور می‌شود
یک موقعیت کوچک را تبدیل به فرصتی بزرگ کرد. باز هم تکرار می کنم که موفقیت من نتیجه اهمیتی است که به برخوردار بودن از یک زیربنای مالی محکم داده‌ام. خود این زیربنای محکم هم نتیجه آموزش مالی مؤثر بوده است. گرچه قبلا هم این موضوع را گفتم، اما باز هم گفتنش ارزش دارد که هوش مالی از 4 مهارت اصلی فنی به شرح زیر تشکیل شده است. 1. سواد مالی، توانایی تفسیر و خواندن اعداد و ارقام. 2. استراتژی‌های سرمایه‌گذاری، برخوردار بودن از دانش پول می آورد. 3. شناخت بازار عرضه و تقاضا. الکساندر گراهام بل اختراعی را عرضه کرد که بازار به آن نیاز داشت. بیل گیتس هم همین کار را کرد. خانه‌های $75,000 که به قیمت $60,000 به فروش گذاشته میشد و $20,000 برای فروشنده آب خورده است هم نتیجه قدر دانستن فرصتی است که بازار در اختیار فرد قرار می دهد. یک نفر در نقش خریدار ظاهر می شود و دیگری فروشنده است. 4. دانستن در مورد قانون، آگاهی از حسابداری، قوانین شرکت‌ها، قوانین مالی و ایالتی و آیین‌نامه‌ها. من پیشنهاد می کنم که در محدوده قوانین دست به عمل بزنید. اگر در جستجوی ثروت هستید، برخوردار بودن از این زیربنای اساسی یا ترکیب از این مهارت‌ها نیازی اساسی است. حال فرقی نمی کند بخواهید ثروتتان را از چه راهی به دست بیاورید، از راه خرید خانه‌های کوچک یا آپارتمان‌های متراژ بالا، شرکت سهام اوراق قرضه، سرمایه گذاری در شرکت‌های سرمایه گذاری فلزات گرانبها، کارت‌های بیسبال یا مانند اینها. سال 1999 بازار املاک و مستقلات دوباره رونق خودش را به دست آورد و همه به سمت آن هجوم بردند. بازار بورس هم وضعیتی مشابه داشت. وضع اقتصادی آمریکا داشت مجدداً درست می شد. در آن سال من اقدام به فروش دارایی هایم کردم و به پرو، نروژ، مالزی و فیلیپین مسافرت کردم. حالا دیگر موارد سرمایه گذاری عوض شده است. من و همسرم قرار گذاشتیم تا زمانی که مردم در حال خرید هستند از بازار املاک و مستقلات فاصله بگیریم. در حال حاضر شاهد هستیم که دارایی هایمان ارزششان بالا می رود و احتمالاً در پایان سال جاری دوباره دست به فروش می زنم. اینکه آن کار را بکنم یا نه بستگی به تغییراتی دارد که قرار است با تصویب کنگره در قانون اعمال شود. شاید چند تا از آن 6 خانه را بفروشم و سفته $40,000 را نقد کنم. بایستی با حسابدارم تماس بگیرم تا وقتی پولم نقد شد راهی برای به کار انداختن آن پیدا کنم که لازم باشد مالیات بدهم. نکته‌ای که می‌خواهم در اینجا مطرح کنم آن است که موقعیت‌های سرمایه گذاری می‌آیند و می‌روند. بازار بالا و پایین می‌شود. وضع اقتصادی گاهی بهبود پیدا می‌کند و گاهی خراب می‌شود. دنیا همیشه دارد هر روز فرصتی را که عمری منتظرش بودید به شما تقدیم می‌کند. اما اغلب اوقات ما متوجه این موضوع نمی‌شویم، اما فرصت‌ها وجود دارند و هرچه دنیا بیشتر تغییر کند و تکنولوژی پیشرفته تر بشود، فرصت‌های بیشتری هم در اختیار شما و خانواده‌تان قرار می‌گیرد تا برای نسل‌ها امنیت مالیتان را تأمین کنید. پس چرا باید هوش مالیتان را افزایش بدهید؟ جواب این را فقط شما می‌دانید. من هنوز هم به یادگیری و بالا بردن اطلاعاتم می‌پردازم، چون می‌دانم که تغییرات بیشتری در راه است. من ترجیح می‌دهم که به استقبال تغییرات بروم تا اینکه به عقاید قدیمی بچسبم. می‌دانم که ممکن است بازار یک روز رونق بگیرد و روز دیگر راکد شود. اگر می‌خواهم مرتباً هوش مالیم را افزایش بدهم به خاطر این است که می‌دانم با هر تغییر بازار
عده‌ای از افراد مجبور می‌شوند به خاطر حفظ شغلشان التماس کنند. در این میان کسانی هم هستند که قدر فرصتی را که زندگی در اختیارشان گذاشته است می‌دانند. البته زندگی به همه ما از این فرصت‌ها می‌دهد و مبالغ کم را به میلیون‌ها تبدیل می‌کند. هوش مالی یعنی همین. غالباً از من در مورد فرصت‌های کوچکی که آنها را به میلیون‌ها دلار سرمایه تبدیل کرده ام می‌پرسند. من شخصاً در بازگو کردن نمونه‌های بیشتری از سرمایه گذاری‌هایی که کردم تردید می‌کنم. علتش هم این است که نمی‌خواهم دیگران فکر کنند که لاف می‌زنم یا خودستایی می‌کنم. من قصد ندارم هیچ کدام از این کارها را بکنم. اگر از مثال استفاده می کنم فقط برای این است که نمونه های واضحی ارائه بدهم تا با رقم و عدد متوجه نمونه های معاملاتی که ساده هستند بشوید. اگر از مثال استفاده می کنم فقط برای این است که بدانید ثروتمند شدن کار آسانی است. اگر با 4 ستون تشکیل دهنده هوش مالی آشنا باشید حتی آسانتر هم می شود. خود من شخصاً 2 راه اصلی برای دستیابی به رشد مالی استفاده می کنم. یکی املاک و مستقلات و دیگری هم سهام‌های خرد. من از معاملات حوزه املاک به عنوان زیربنای کسب درآمد استفاده می کنم. گاه و بیگاه دارایی‌های غیر منقولی که دارم برایم گردش سرمایه ایجاد می کند و ارزششان ترقی می کند. از سهام‌های خرد هم برای رشد سریع سرمایه هم استفاده می کنم. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.